این نخود و پیازایی که میبینید روی تاپ گذاشتم، اینا رو با برنج مخلوط نکردم، فقط برای دکوراسیونش. و اینی هم که میبینید سیب زمینی آس چیدم و کشمیش هم رفتم خریدم اومدم. اینم از کشمیش. عجب کشمیشایی هم هست آدم. خب اینم از این کشمیشا رو سعی میکنم که توی دیشم قشنگ بذارم. سلام عرض میکنم خدمت شما رفقا. یکی از غذاهای جنوب کشور که خیلی پرطرفداره میخوام بهتون آموزش بدم و خیلی ها تو دنیا میشناسنش به اسم گوگولی و گوگولی پلو بهش میگن. حالا شاید من تو تلفظش اشتباه داشته باشم، امیدوارم که ببخشید. بریم سراغ اول درست کردن ادویه مخصوصش، بعد من مراحل بعد رو بهتون توضیح میدم. بیایم اینجا. از اینجا شروع میکنم. فلفل سیاه داریم به اندازه نوک قاشق چایخوری. این از این. پودر هل داریم. این غذا خیلی پر عطره. من اینا رو پودرشون هم داشتم، ساییده نشدهش هم داشتم. پودر هل داریم به اندازه نصف قاشق چایخوری پودر هل اضافه میکنیم. زیره داریم به اندازه یک قاشق چایخوری. پودر لیمو عمانی داریم یا پودر لیمو. درای لیمون پادر هم اگه خواستید خارج کشور بخرید به راحتی میتونید پیدا کنید. اینم یک قاشق. و دارچین، اینم نصف قاشق چایخوری دارچین میزنم، چون بیشتر بزنم رنگش رو خراب میکنه. غذای پر ادویه‌ای هستش. به اندازه 2-3 تا دونه میخک. این برای 2 پیمونه برنج. قرار اینا رو به 2 پیمونه برنج بزنم. اینا رو با هم دیگه حسابی میساویمش تا کاملا له بشه. از زیره ها میتونید متوجه بشید. زیره ها وقتی که له شد یعنی این آماده است، یعنی تقریبا به این اندازه زیره هاتون هم باید له بشه. خب حالا یه دونه برگ بو رو خورد میکنیم و زمانی که میخوایم این ادویه ها رو به برنج بزنیم بهش اضافه میکنیم. میریم سراغ درست کردن آب مرغ و درست کردن خود مرغ. پیازمون رو تفتش میدیم به این شکل. یه مقداری که نرم شد میریم سراغ ادویه هاش. میخک زیاد نریزید. 4 تا دونه میخک میخوایم و زیره برای 4 تا تیکه مرغ تقریبا یه وشکون، یه پینچ میگن بهش. زیره و یه تیکه چوب دارچین، یه دونه برگ بو. من البته زیاد اعتقادی به تفت دادن ادویه ها ندارم، ولی بعضی غذاها که پر ادویه هست حتما باید یه تفت کوچیک بخوره. این از این. و نیاز به 3-4 تا دونه هم هل داریم. اینم از هل. و مهمتر از همه فلفل سیاه. یه مشتم، یه بشکونم فلفل سیاه، تقریبا به اندازه یه قاشق چایخوری میشه. این از این مرحله. و از همه مهمتر که طعم خیلی خوبی به غذامون میده، پودر لیمو عمانیه. اینم یه بشکون برای 4 تا دونه مرغ. البته رونای من سایزش بزرگه، 4 تاش 1 کیلو بیشتر میشه. و تو این مرحله زردچوبه هم اضافه میکنیم. نیاز به نوک قاشق غذاخوری هم زردچوبه داریم. اینا رو که اضافه کردیم یه تفتی میدیم و کاملا تفت بخوره و عطرش در بیاد. حالا آب جوشم اضافه میکنم و مرغا رو میندازم داخلش. اینم از مرغامون. مرغا رو پوستشو کندم، چون پوست و چربیاشو حتما جدا بکنید. میبینید چون قراره با آبش برنج رو دمکش بکنیم، به خاطر همون اگه چربی مرغ بمونه و پوستش بمونه خراب میشه. به خاطر همین من این کارو کردم که کارمون خیلی راحت تر بشه. حالا میذارم تا زمانی که پخت. مرغا رو ازش جدا میکنم و آبش رو برای آبکش کردن برنجمون نگه میدارم. خب
اینم از پیازا. نیاز به 2 تا پیاز درشت داریم. من اینو یه دقیقه خوردش کنم. گفتم برای اینکه فیلم زمان کمتری ببره این پیازا رو من ببینید نیاز به 2 تا پیازی داریم که تو مشت دست جا بشه. بریم سراغ مواد اولیه‌مون. نخود داریم به اندازه 250 گرم. این نخود آب پز شده است. اندازش هم به این شکل باشه. وقتی فشارش میدیم کاملا له بشه. 4 تا تیکه رون مرغ داریم که تمام چربیاشو جدا کردیم و 2 پیمونه برنج داریم و ادویه مخصوص گوگولی که من درستش کردم. تو قسمت بعدی میبینید. نمک، 2 تا دونه هم سیب زمینی، 2 تا سیب زمینی رو هم نگینی خوردش کردم. کمی هم بهش زردچوبه زدم برای اینکه شکل و فرم خوبی بگیره و همچنین کشمش داره. من تموم کردم تو خونه برای فیلم قابلی پلو. بعد برم بگیرم ولی کشمشم میگیرم تو مراحل آخر نشون میدم. حالا کشمشم به اندازه‌ای که دوست دارید برنجتون رو تنظیم بکنید و درستش بکنید. حالا تو قسمت بعدی یاد دادم که چجوری مرغ رو درست کنید، چه ادویه هایی بزنید. ولی بس اولین کاری که الان میکنم این برنج خیس شدمه. میبینید این برنج رو قبل خیس کردم و شستمش. برنجمو میارم اینجا و آب مرغی رو که درست کرده بودم بهش اضافه میکنم و از صافی ردش میکنم. میبینید دقیقاً آب مرغم به اندازه برنجمه. برنجم به این شکل. برنجم کاملا شسته شده و آماده است. این برنج رو میذارم کنار و اولین کاری که میکنم پیازا رو میریزم داخل یه ظرف و تفتش میدم و بعد نخودم باهاش تفت میدم و تو مرحله بعد بهتون میگم باید چی کار بکنیم. مرغای آبپز شدمون رو یه تفتی بهش میدم و برای اینکه هم بهتر بشه هم قشنگتر بشه خوش‌طعم‌تر بشه. البته من نمکم همیشه تو مرحله آخر اضافه میکنم. مرغا رو هم گذاشتم پخت و تو مرحله آخر بهش نمک رو اضافه کردم برای اینکه مرغامون وا نره و دفرمه نشه. این هم از این مرغا رو میذارم. سرخ میشه، فقط یه مقداری روش برشته بشه کفایت میکنه که وقتی که سرو میکنیمش قشنگتر و خوشگلتر وایسته. من تو روغنم هم یه مقداری زردچوبه زدم به رنگش و طعمش کمک میکنه. اینم از پیازامو میرم برای تفت دادن و سرخ کردنش. خب پیاز داغمون که کمی رنگ گرفت زردچوبه رو بهش اضافه میکنیم. یه کوچولو بهش زردچوبه میزنیم و یه بچه تفت بهش میدیم. حالا تو همین مرحله نخودا رو اضافه میکنیم. اینم از نخودا. حرارت رو بالا میبریم و همه رو با هم دیگه یه تفت حسابی بهشون میدیم. خب به اندازه 4-5 دقیقه با حرارت بالا پیاز رو با نخود تفت دادم و حالا زمان این میرسه که با برنج مخلوطش کنم و بذارم دم بکشه. این فیلم یه مقداری فیلم پیچیده ای شد ولی خب یه جوری درستش کردم که بتونید به صورت حرفه‌ای و خوب درستش بکنید. این از این و آب مرغمونم که بهش اضافه میکنیم. زیادم بهش اضافه نکنید. حالا اندازش رو بهتون میگم چقدر باشه. بهتون گفتم همیشه تو مخلوط کردنی ها سعی بکنید که آب زیاد نباشه، به خصوص برای برنجی هم که قبلا دم کشیده. این از این و حالا زیرش رو کم میکنم میذارم حسابی دم بکشه. اما قبل دم کشیدن تو این مرحله بعضی ادویه رو تفت میدم ولی این ادویه ها رو من تفت ندادم چون تو آب مرغ بهش زده بودم. اینو من بهش تو این مرحله تقریبا بیشتر از نصفشو اضافه میکنم و یه کوچولو هم انقدر ببینید یه کوچولو هم تش میذارم آخر سر میریزم رو تاپش که کاملا بوی ادویه به مشام برسه. دیگه درشو میبندیم تا دم بکشه. من مزه رو چشیدم. یه مقداری نیاز به نمک داره. آب مرغم نمکش کم بود. یه مقدار دیگه هم نمک به اندازه لازم بهش اضافه میکنم. شما میتونید مرحله به مرحله بچشید و اضافه کنید. دیگه میرم برای دم کش کردنش. اینم از برنج دونه دون. میبینید برنجش دونه دون در اومده. نگاه کنید این برنج دونه دونه.
خب به خاطر اینه که آبش به اندازه بود. حالا میکشم تو سینی و سروش میکنم براتون. این نخود و پیازایی که میبینید روی تاپ گذاشتم، اینا رو با برنج مخلوط نکردم، فقط برای دکوراسیونش. و اینی هم که میبینید سیب زمینی آس چیدم و کشمیشم رفتم خریدم اومدم. اینم از کشمیش. عجب کشمیشایی هم هست آدم. خب اینم از این کشمیشا رو سعی میکنم که توی دیشم قشنگ بذارم. خب این از این. حالا یه چیزی من در مورد این غذا بهتون بگم، اینم قسمت آخر ادویه‌ام. کشمیشو فقط به اندازه 2-3 دقیقه یه تفت بدید با حرارت ملایم. حالا اینم ادویه‌ایه که از باقیش مونده. ببخشید این صدای پاپیامونه دیگه، دیدید فیلماش هم میدونید. حالا میام این ادویه رو نگاه کنید، این مقداری که مونده، این ادویه رو اینجوری آخر سر روی تاپش اینجوری اسپلش میکنیم. خب الان عطر تازگی اون ادویه در اومد، برنجش هم نامبروان شد. آقا من رسیپی بازم، خودم رسیپی می نویسم، غذا طراحی میکنم. فکر میکنم تا حالا بالای 100 تا غذا درست کردم خودم. و اینکه با یه رسیپی خوب باشم. وقتی با رسیپی این غذا مواجه شدم فکر کردم که ادویه های خیلی زیادی داره، ادویه‌هاش توماچه، اما واقعیتش اینه که وقتی اینا با هم دیگه ترکیب شد طعم عشق داد. خیلی خوشمزه است. فقط درستش بکنید و بزنید. بعدم سعی کنید با دست بخورید. یه تیکه مرغ رو اینجوری بکنید بزنید تو برنجه، 4 تا کشمیش هم روش، ولی من دست نمیزنم بهش. چرا؟ چون میخوام عکس بندازم. خیلی مهمه اون عکسش. دوستتون دارم و خدا بهترینا رو براتون آرزو میکنم. لینک خرید چاقوهارم این پایین براتون میذارم. اگه خواستید از چاقوهامون تهیه بکنید، یه چاقو خوب داشته باشید. و اینکه دارم فیلم‌های جدید میسازم، نیاز دارم که حمایت بکنید. ببینید من شفم، من یوتیوبر نیستم، کسی هم بهم نگفته آشپزیت خوبه و اینکه خودم رو باور بکنم بیام. فقط 10 سال از آشپزیمو کنار شما هر شب آشپزی کردم و آشپزم. اگرم تو یوتیوب وقت میذارید سعی کنید فیلم آشپزی ببینید و یاد بگیرید، نه شوی آشپزی. وقتتون الکی هدر نکنید. من وقتی تو سوشال مدیا میام یا باید ازش پول در بیارم یا باید چیزی ازش یاد بگیرم. در غیر این صورت الکی کلیک نمیکنم برای نگاه کردن. دوستتون دارم و به خدای بزرگ میسپارمتون. خدایا رو نگهدار.